بالاخره دستگاه جیمبالی M29 بخریم یا نه؟ این دستگاه جیمبالی M29 دو گروه تمام اتومات، حجم بویلر 11 لیتر، توان المنت 4500 وات، ساخت ایتالیا و مدل 2012. این دستگاه به خاطر قدرت بالایی که داره در کافی شاپ‌های شلوغ زیاد استفاده میشه. این دستگاه دارای ناظر بخار بسیار پرقدرت هست. با وجود مزایای عالی این دستگاه، آیا انتخاب شما هم جیمبالی M29 هست یا نه؟